اون فقط یک کودک بود و مثل هر کودک دیگه‌ای که ممکنه از دکترها بترسه، از بیمارستانها و پزشکها به شدت میترسید. یه روز دوستاش به زور میبرنش مطبه دکتر و مجبورش میکنن به یک اسکلت آدم زل بزنه. خیلی ترسیده بود، چشماشو میبنده، نمیخواست نگاهش کنه، اما دوستاش سرشو به زور نگه میدارن و بهش میگن باید ببینیش. بعد از چند ثانیه با وحشت زل زدن به اون اسکلت، ترسش کم کم تبدیل شد به یک جور علاقه و با خودش فکر کرد آناتومی بدن انسان چقدر جالبه. همه چیز از اون روز شروع شد. قبل از اینکه بریم سراغ داستان امروز و پرونده رو شروع کنیم، باید بهتون بگم این کیس بسیار قدیمیه و محتوا براش خیلی کم در دسترس بود. برای همین من و تیمم تصمیم گرفتیم که از AI کمک بگیریم و خیلی از عکس‌ها و ویدیوهایی که شما در طول این پرونده می‌بینید توسط هوش مصنوعی یا همون AI ساخته شده. این کار رو کردیم برای اینکه شما بتونید تصویر دقیق‌تری از تمام وقایع و اتفاقها داشته باشید، حتی با وجود اینکه زمان زیادی از این کیس گذشته و محتوا براش در دسترس نبود. اسم شخصیت اصلی پرونده امروز ما هرمن وبستر ماجته که ما همون هولمز صداش میکنیم. ببینید اسم مستعار خیلی داره. حالا جلوتر به این موضوع میپردازیم و برای اینکه من خیلی ازتون کامنت میگیرم از اسمهای زیاد در پرونده خوشتون نمیاد، گیج میشید و خب همیشه به من میگید کار خوبی میکنم که افرادی که اسامی زیاد دارن فقط تا انتها با یک اسم جلو میبرم. تصمیم گرفتم من هم تا انتها شخصیت اصلیمون رو همون هولمز صدا کنم. هولمز توی آمریکا به دنیا اومد، در نیو همشیر. پدرش اسمش لوی بود، مادرش تئوتیت. هولمز بچه وسط از 5 تا بچه بود. یه خواهر و برادر بزرگتر داشت به اسمای هلن و آرتور. یه خواهر و برادر کوچکتر هم داشت به اسمهای هنری و مری. این اسمها خیلی مهم نیست، من فقط دارم بهتون میگم خیلی در طول پرونده باهاشون کار نداریم. کل خانواده‌شون مسیحی بودن، مسیحی بسیار سفت و سخت و پدرش لوی یک کشاورز بود. البته در کنار کشاورزی کارهای دیگه هم میکرد. یه مدت نقاش بود، یه زمانی هم معلم. به نظر نمی اومد که این شغل‌های اضافه رو برای پول و نیاز مالی انجام بده، چون به واسطه همون کشاورزی خانواده خیلی ثروتمندی داشتن. خب ما هولمز رو داریم که در یک خانواده بسیار خوب به دنیا اومده، بدون هیچ مشکل مالی، وضعشون خیلی عالیه و هیچ چیز خاصی توی زندگیش به چشم من نخورد. وقتی داشتم منابع رو چک می‌کردم که مثلا بهتون بگم مادرش بدرفتار بود، پدرش بدرفتار بود، خواهر و برادرش اذیتش می‌کردن، هیچ چیزی ندیدم. در چند تا منابعی که خیلی معتبر نبودن نوشته بودن که گاهی اوقات پدرش خیلی با بچه‌ها کلا بدرفتاری می‌کرد. من نمیدونم چقدر این حرف صحت داره، چون میگم اون منبع خیلی منبع معتبری نبود، اما اگر هم این حرف صحت داره باز نمیدونیم تا چه حد بدرفتاری میکرد. کتکشون میزد، از نظر روانی خیلی مورد آزار و اذیت قرارشون میداد، توی مزرعه خیلی ازشون زیاد کار میکشید. پس ما اینها رو در حد فکت نمیتونیم بهشون نگاه کنیم و در حد نظریه هستن. اون چیزی که حقیقت داره اینه که هولمز برخلاف خیلی از همسن و سالهای خودش در رفاه کامل داشت، از نظر مالی حداقل زندگیش رو میبرد جلو. اما حالا از خونه خارج شیم و برسیم به هولمز توی مدرسه. هولمز توی مدرسه خیلی اذیت میشد. همکلاسیاش دائم مسخرش میکردن. یکی از دلایل این مسخره شدنها چشماش بودن. یک چشمش عادی بود ولی اون یکی چشمش انحراف داشت و همیشه یک گوشه بود. سبای این مسخره شدنها به خاطر اینکه حالت چشمش متفاوت بود، هولمز یه چیز دیگه هم داشت که من در اینترو بهش اشاره کردم. به شدت از دکترا میترسید و همکلاسیاش از این موضوع خبر داشتن. یه بار اونو بردن مطبه دکتر، مجبورش کردن به یه اسکلت انسان زل بزنه. هولمز اولش خیلی ترسیده بود ولی کم کم ترسش به یه جور علاقه تبدیل شد. از اون به بعد به شدت به آناتومی انسان و زیست شناسی علاقه‌مند شد و تو اوقات فراغت
خدمتش شروع کرد به مطالعه و صحبت با معلماش راجع به این موضوع. هولمز از همون سن کم یه سری ویژگی هایی داشت که اونو به معنای واقعی از همکلاسی‌هاش متمایز میکرد. اون زیاد از حد باهوش بود. همه چیزو سریعتر از همکلاسی‌هاش یاد میگرفت. اطلاعاتو سریعتر نسبت به بقیه به حافظش میسپرد و کلاً آیکیوی خیلی بالایی داشت. اما علاقه اون به آناتومی بدن به بدنهای واقعی تغییر پیدا کرده بود و الان مجبور بود که از خیابونا حیوانهای مختلف رو بگیره، بکشه و بدنشون رو تشریح کنه. هولمز داشت از همون اوایل علائم خیلی بدی نشون میداد که متاسفانه هیچ کس توجه نکرد. کشتن حیوونا یکی از علائم مهم کاراکتر سایکوپت یا شخصیت ضد اجتماعیه. این نوع کاراکترها از همون بچگی علائمشون رو با آزار و اذیت و کشتن حیوونا نشون میدن و به صورت کلی چیزی به اسم احساس توی کاراکتر سایکوپت وجود نداره و اکثرشون وجدان خاموشی دارن و نمیتونن مثل آدمهای معمولی احساس گناه یا عشق رو داشته باشن. قبل 18 سالگی این افراد رو دارای کاندکت دیسوردر میدونن و بعد 18 سالگی اسمش میشه اختلال ضد اجتماعی. اما خب مادرش گفته بود که اون عاشق حیوانات بوده، ولی اینکه عاشق کشتنشون بوده یا فقط دوستشون داشته معلوم نیست. چرا این حرف رو میزنم؟ به خاطر اینکه مادر هولمز تصویر یک پسر بچه‌ای رو میدید، تصویر فرزندش رو میدید که داره با سگ و گربه ها بازی میکنه و براشون غذا میریزه به امید اینکه بتونه خرگوش، سگ، گربه، خوک، موش هر حیوانی رو بیاره تو چنگ خودش و بعدش رو نمیدید که داره چه بلایی سر این حیوان ها میاره. برسیم به یک روزی که اتفاق مهم دیگه‌ای در زندگی هولمز میفته. یه روز با یکی از دوستاش که چند سال هم از خودش بزرگتر بود به اسم تام داشتن توی شهر میگشتن و بازی میکردن تا میرسن به یک ساختمون متروکه‌ای. از اونجا که هر دو بچه بودن، شیطون بودن، میگن که بیا بریم طبقات بالاییشو چک کنیم. میرن چند طبقه بالاتر و طبق یک حادثه‌ای تام از طبقه بالا میفته پایین و در جا میمیره. خب تعداد این طبقات خیلی زیاد بود. بعضی از آدما فکر میکنن اون روز زمانی که هولمز دید تام افتاد پایین، بدنش به هر حال به قول خودمون ترکید، پوکید، خب صحنه خیلی صحنه افتضاحی بود، علاقه بیش از حدی پیدا کرد به این که بره آدم‌ها رو بکشه و درون بدنشون رو ببینه. بعضی ها هم معتقدن نه خیر، هولمز از ابتدا این افکار شوم رو در سر داشته و اصلا اون روز تام بر اساس یک حادثه از اون ساختمون پرت نشده پایین، بلکه خود هولمز هولش داده. به هر حال دیگه اتفاق خیلی مهمی توی زندگی هولمز نمیفته. توی سن 16 سالگی از دبیرستان فارغ التحصیل میشه. خب خیلی زودتر دیگه، چند سال زودتر، به خاطر هوش خیلی بالاش. بعد از فارغ التحصیلش از دبیرستان شروع میکنه به تدریس توی شهر به حتی افرادی که بزرگتر از خودش بودن، چون گفتم بهتون خیلی باهوش بود و میتونست درس ها رو حتی به اشخاصی که از خودش هم بزرگترن تدریس کنه. در کنارش کارهای جزئی کشاورزی رو هم با پدرش انجام میداد. دیگه چیز خیلی خاصی پیدا نکردم تو زندگیش در دوران کودکی و نوجوانی تا اینکه ما برسیم به سن 17 سالگیش. هولمز الان 17 سالش شده. گفتم بهتون توی کارهای مزرعه داره به پدرش کمک میکنه و توی یکی از همون روزها که رفته بود به مزرعه یکی دیگه که یه سری حالا چیز میز برای اون آدم ببره، با دختر یک کشاورز دیگه‌ای به اسم کلارا آشنا میشه. هولمز از همون لحظه اول به معنای واقعی عاشق کلارا شد. اما کلارا اون زمان با یک مرد دیگه‌ای تو رابطه بود. قرار بود با اون مرد ازدواج کنه و اون مرد هم با کلارا همزمان توی یک مزرعه کار میکرد. خب خیلی به هولمز توجه نمیکرد. اما موضوعی که اینجا باید مطرح بشه اینه که اون مرد خیلی با کلارا رفتارش بد بود. بهش حرفهای بد میزد. هر موقع عصبانی میشد کلارا رو کتک میزد، تا اینکه یه روز تو همین اتفاقهایی که این آقا به یه دلیلی از دست کلارا عصبانی میشه، شروع میکنه اونو کتک زدن و بد رفتاری کردن، هولمز میاد وسط، میبینه این صحنه رو، جلوی اون آقا رو میگیره
دقیقاً معلوم نیست چه جوری با هم درگیر میشن، اما یه جوری درگیر میشن که اون مرده دومشو میذاره رو کولش و فرار میکنه میره. و خب هولمز با این کار خیلی خودنمایی کرده بود جلوی کلارا. الان کلارایی که اصلاً به هولمز اهمیت نمیداد از این دفاع کردن خیلی خوشش اومده بود، به شدت تحت تاثیر قرار گرفته بود. پس اون هم عاشق هولمز میشه. بعد از چند وقت با هم ازدواج میکنن. 2 سال بعدش یک پسر به اسم رابرت به دنیا میارن و الان هولمز رسیده به 22 سالگی. توی یک دانشگاه پزشکی توی میشیگان ثبت نام کرده و 2 سال بعد از اون فارغ التحصیل شد. ببینید چقدر هوشش زیاد بود. وقتی اونجا بود به عنوان دستیار یکی از اساتید شروع به کار کرد، ولی این استاد فقط یک استاد معمولی نبود، رئیس بخش آناتومی بود. اینجاست که علاقه هولمز به آناتومی و بدنهای انسان دیگه به یک چیز خیلی جدی تبدیل شده، به یک وسواس. انگار ساید سایکوپاتیش بیدار شده و این قرار نیست چیز خوبی باشه. البته وقتی که کنار این رئیس بخش آناتومی کار میکرد به تعداد زیادی از اجساد هم دسترسی داشت، چون روی اونا زیاد تمرین میکرد و اسم این جسدها که برای هدفهای پزشکی اهدا شده بودن کداور بودن. البته مشخص نیست که این اهدا شدنها واقعا داوطلبانه بوده یا نه، یعنی اشخاص خودشون بعد از مرگ میگفتن که مثلا جسد ما رو بفرستیم به دانشکده پزشکی، یا اینکه اونا خودشون این جسدها رو مثلا با یه مبلغ کمی میتونستن بخرن از خانواده اشخاصی که از دنیا رفتن. اما مهم اینه که حالا هولمز جسدهای رایگان داره که میتونست روشون تمرین کنه. واسه همین شروع کرد به دزدیدن این اجساد از دانشگاه و بردنشون به خونه. جسدا رو تیکه تیکه میکرد، تشریح میکرد و با بدناشون یه کارایی میکرد که تا حد زیادی دیگه قابل شناسایی نبودن. بعدش هم یه بیمه عمر جعلی به اسم یک شخص خیالی درست میکرد و ادعا میکرد که اون شخص ساختگی مرده. خب ما گفتیم جوری جسدا رو تیکه تیکه میکرد که قابل شناسایی نبودن دیگه. برای همین از نظر پلیس هم ممکنه که این جسدهای غیر قابل شناسایی مال همونی باشه که اسمش توی بیمه عمره. اون از این بیمه های جعلی کلی پول در آورد و همین موقع بود که هرمن ماجد اسمشو به اچ هولمز تغییر داد تا خیالش راحت باشه که کسی بهش شک نمیکنه و راحت به کلاهبرداری هاش ادامه میده. ولی من خب از ابتدای پرونده همون هولمز صداش کردم که شما گیج نشید. اچ هولمز اسمهای خیلی زیادی در طول این پرونده برای خودش درست کرده، یعنی تو کل زندگیش بالای 100 تا اسم مستعار داشته و خب منم نمیخوام همه این اسما رو بهتون بگم، اما خواستم این رو براتون لحاظ کنم، در نظر داشته باشید این آدم چقدر اسم مستعار داره. درست قبل از اینکه از مدرسه پزشکی فارغ التحصیل بشه، همسرش کلارا یه روز یواشکی پسرشون رو برمی‌داره و خونه رو برای همیشه ترک میکنه، کلا میره یک شهر دیگه. خیلی ها معتقد بودن در واقع کلارا همسرش رو ترک نکرده، کلارا فرار کرده از اون زندگی، از اون خونه، چون که هولمز خیلی با کلارا بدرفتاری میکرد و یه جورایی بود که کلارا با خودش فکر میکرد من اگر بیشتر از این توی این زندگی بمونم یا خودم میمیرم یا بچه‌م میمیره یا هر دومون با هم میمیریم، پس بهترین کار اینه که بچه رو یه روز بردارم و فرار کنم. البته کلارا و هولمز هیچ وقت از هم طلاق نگرفتن و در واقع این یک چرخه تکراری عجیب تو زندگی هولمزه. اون همیشه با زنهای مختلف آشنا میشد، باهاشون به سرعت ازدواج میکرد، اما هیچ وقت ازشون جدا نمیشد. حالا جلوتر بیشتر براتون این چیزها رو تعریف میکنم. هولمز ظاهرش اصلاً جذاب نبوده اون زمان، ولی زبون چرب و نرمی داشته، چون بلافاصله هر زنی که هولمز رو میدید راضی میشد که باهاش در ارتباط باشه و در نهایت بعد از چند روز ازدواج کنن. جالب اینجاست که هیچ کدوم از این زنا از همدیگه خبر نداشتن، نمیدونستن هولمز مثلا الان یک همسر دیگه ای داره، که خب البته تمام این ازدواجا غیر قانونی حساب میشد، به خاطر اینکه هولمز باید اول ازدواج قبلیش رو به اتمام میرسوند، بعد از نظر قانونی با یک زن دیگه ای ازدواج میکرد که خب این کار رو نمی کرد. البته این رو هم بهتون منشن کنم، این ازدواج های غیر قانونی کمترین جرم هاییه که هولمز در کل زندگیش مرتکب شده و ما قراره به بودهای بسیار برگریزونی در این پرونده برسیم.
بعد از اینکه کلارا ترکش کرد، هولمز از مدرسه پزشکی گفتیم فارغ التحصیل شد و تصمیم گرفت بره به یک ایالت دیگه، در واقع بره به ایالت‌های مختلف آمریکا سفر کنه و توی هر ایالتی مشغول به یک شغل جدیدی میشد، یک مقدار درآمدزایی میکرد و بعد هم کار رو ول میکرد. بالاخره تو سال 1886 تصمیم میگیره توی شیکاگو بمونه و هی نره به یه جای دیگه. حالا الان سفراشو کرده در سراسر آمریکا و رفته توی یک داروخونه کوچیک داره کار میکنه. این داروخونه متعلق به یک خانومی بود به اسم الیزابت. چون از فضای علمی اونجا خیلی خوشش اومده بود، الیزابت رو خام کرد و اونجا مشغول به کار موند. هولمز خیلی سخت کوش بود، تو کارش هم مهارت داشت. خب الیزابت از این موضوع خوشش اومده بود، یک نیروی کاری خیلی عالی بود و از اون طرف با الیزابت و همسرش هم رابطه خیلی صمیمی داشت و تونسته بود بهشون حسابی نزدیک شه. توی همین زمانها تو اون شهر با یکی دیگه به اسم مردا آشنا میشه و باهاش ازدواج میکنه. بعد از چند سال صاحب یک دختری هم میشن. هولمز همچنان ارتباطش با الیزابت خیلی عالیه و بالاخره در نهایت میتونه انقدری پول جمع کنه که اون داروخانه رو از الیزابت بخره. این کار رو میکنه، داروخانه رو میخره، خرابش میکنه و خب یک زمین خیلی بزرگی بود دیگه، کنارش هم یک زمین دیگه بود. این دوتا زمین رو با هم ادغام میکنه و شروع میکنه به ساختن یک ساختمونی. این زمین بزرگ، این ساختمونی که داشت ساخته میشد، قرار بود تبدیل بشه به مردر کستلش، یعنی قصر قتل. نقشه اولیه و ابتدایی این ساختمون برای یک ساختمون 2 طبقه بود که یه بلوک کامل رو در بر می گرفت. طبقه همکف قرار بود یه سری مغازه باشه، یه آرایشگاه، یه جواهر فروشی و یک داروخانه بزرگتر. اما حین ساخت تصمیم گرفت که یه طبقه سومی هم اضافه کنه تا از ساختمون پول بیشتری در بیاره و اون طبقه رو تبدیل کنه به هتل. در واقع قرار بود اتاقایی توی اون طبقه باشه که مردم بتونن اونجا اقامت کنن. ولی چیزی که خیلی نمیگن اینه که اونجا هیچ وقت واقعا یک هتل نبود. یعنی مردم به هوای اقامت توی اون هتل به هولمز پول میدادن، ولی هولمز قصدش مهمونداری نبود بلکه قتل بود. نقشه این ساختمون بعد از چند وقت تغییر میکنه. دیگه خیلی خبری از اون آرایشگاه و داروخانه و اینجور چیزا نبود، بلکه نقشه خیلی دقیق تر و پیچیده تر شده بود و الان هدف طراحی این نقشه فقط و فقط یه چیز بود: کشوندن مردم، شکنجه و کشتنشون، بعدم تیکه تیکه کردن و پول در آوردن از جسدشون. نقشه اول ساختمون انقدر مشکوک بود که اگه کارگرها اونو میدیدن کلی سوال براشون پیش می اومد که چرا بعضی اتاقا این شکلی داره ساخته میشه. هولمز هم خیلی زرنگ بود. هر بار فقط یه بخش کوچیک از ساختمون رو به یک کارگر میسپرد و وقتی کارگر زیادی مشکوک میشد، زیادی سوال میکرد، بدون هیچ توضیحی به سرعت اخراجش میکرد و مثل همیشه تقصیر رو گردن خودشون مینداخت که مجبور نباشه پولشون رو بده. مثلا میگفت که شما اشتباه کردین یا قرارداد رو نقض کردین یا خیلی بد کار میکردید و من اصلا راضی نبودم از کار کردنتون. برای همین کارگرای بیچاره یه جورایی انگار داشتن براش تمام مدت برای ساختن این ساختمون مجانی کار میکردن. طبقه همکف از بقیه طبقه ها عادی تر به نظر می رسید، چون هولمز تصمیم گرفته بود هنوز یه ذره از اون مغازه ها و جواهر فروشی و اینا رو نگه داره برای عادی سازی فضا، برای عادی نگه داشتن ظاهر کارش یا اون هتل. فراموش نکنیم هولمز خیلی باهوشه و ساختمون رو طوری ساخت که کاملاً بی خطر به نظر بیاد، چون بیشتر مردم فقط از طبقه همکف استفاده می‌کردن. ولی طبقه سوم اون ساختمون هیچ وقت درست و حسابی تموم نشد. هولمز ازش به عنوان یه آپارتمان بزرگ استفاده می‌کرد و کلی مبل و وسایل توش گذاشته بود. این وسایل رو هم با یه جور کلاهبرداری به دست آورده بود. مثلا وسایل و کالاهای وامی رو با قیمت خیلی پایین می‌خرید، بعد با قیمت کامل به بقیه می‌فروخت و کلی سود می‌کرد. طبقه دومم که بیشترش اتاقای هتل بود تقریباً 35 تا اتاق داشت، اما خیلی از اتاقا کوچیک و بدون پنجره بودن. بعضی از اتاقا فقط 4 تا دیوار داشتن و تنها راه ورود بهشون از طریق یه دریچه از سقف بالای اتاق بود.
وقتی قربانی میافتاد تو این اتاقا دیگه هیچ راه فراری نداشت و کم کم توشون میمرد. پله‌هایی هم بودن که به هیچ جا نمیرسیدن و یا یه سری پله مخفی که فقط از طریق دریچه خاص قابل دسترسی بودن. کلی راهرو بود که یا به خودشون برمیگشتن یا میرسیدن به یه بنبست. همه اینا طوری طراحی شده بود که قربانی‌ها رو گیج و سردرگم کنه تا هولمز راحت‌تر بتونه کنترلشون کنه. دقت کردید داریم از یک هتل واقعا وحشتناک صحبت میکنیم؟ در پرانتز اینو بهتون بگم که کاراکترهای سایکوپت اغلب IQ و هوش بالایی دارن، ولی متاسفانه چون بخش احساساتشون خاموشه کاملا گند میزنن به استفاده از اون IQشون. به هر حال برگردیم به توصیف ساختمون، حالا جلوتر به بحث این گند زدن به IQش و اینا میرسیم. دیوارای اون هتل، قصر کوچیک یا ساختمون، نمیدونم چی میشه صداش کرد، مثل کشو باز میشدن و توی ساختمون پر دریچه بود و جنازه ها از اون دریچه ها مستقیم میافتادن طبقه دوم که هولمز بعداً بتونه باهاشون سر و کله بزنه. یه اتاق بزرگم بود که درش مثل یک گاف صندوق بود. قربانی‌ها رو مینداخت توش و در رو قفل میکرد تا همونجا انقدر بمونن که بمیرن. خیلی از اتاقا هم مثل اتاق گاز طراحی شده بودن. همشون یک هواکش خاصی داشتن، یک دریچه تهویه‌ای داشتن که به دفترش تو طبقه سوم وصل بود و از اونجا کنترل میکرد که چه گازی وارد اون اتاقا شه. کلی محفظه کوچیک تو دیوارا و کف اتاقا بود که تقریباً به اندازه یه بدن جمع شده جا داشتن، یعنی همینقدر کوچیک. اینا واسه مخفی کردن جنازه یا شاید حتی اسلحه استفاده میشد. اتاقا همه عایق صدا داشتن. یه سری اتاقم بود که دیواراشون آهنی بود و پشتشون مشعل‌هایی بود که وقتی روشن میشد دیوارها رو گرم میکرد و اتاق کم کم تبدیل میشد به یک جور فری که قربانی‌ها زنده زنده توش پخته میشدن. یه اتاق دیگه هم برای دار زدن بود و کلی ابزار شکنجه که هولمز اول قربانی‌ها رو با دارو ضعیف می‌کرد و بعد با اون ابزارها شکنجهشون می‌کرد. خیلی از روش‌های شکنجه‌ای که استفاده می‌کرد مثل روش‌های شکنجه در دوران قرون وسطا بودن. مثلا یک دستگاهی داشت، از این دستگاه‌هایی که دست و پا بهش بسته میشه و دستگاه از سمت شمال و جنوب کشیده میشه تا بدن از هم جدا شه. یه همچین دستگاهی داشت. یا مثلا یک محفظه دیگه‌ای داشت که دیوارهاش پر از میخ بود و معلوم نیست که چجوری ازش استفاده میکرد، ولی خب خیلی چیز ترسناکیه. احتمالاً آدمها رو میذاشت. حالا نمیدونم، واقعا اطلاعات بیشتری در رابطه با این اتاق با محفظه پر از میخ وجود نداره، فقط میدونم خیلی چیز وحشتناکیه. ورود به زیرزمین فقط از طریق یه دریچه توی یکی از حموما ممکن بود و فقط خود هولمز میدونست چطوری بره اونجا. کل قلعه رو طوری طراحی کرده بود که اگه کسی میرفت طبقه دوم یا مثلا یه در خاصی رو شانسی باز میکرد یا از یه راهروی رد میشد، یه زنگ توی دفتر کارش یا توی زیرزمین یا توی یه سری اتاقهای مخصوص شکنجه به صدا در می اومد و اونجا هولمز میفهمید که اوکی، یه فضول توی هتل داره راه میره، باید کارشو تموم کنم. حتی خیلی وقتا هولمز در حال کشتن آدم‌ها بود. مثلا یکی رو کشته بود، داشت رو جسدش کارهای عجیب غریب انجام میداد، جسد رو تیکه تیکه میکرد و وقتی این زنگ‌ها رو میشنید میفهمید که باید هرچی سریعتر خودش رو تمیز کنه و بره پایین یا حالا توی طبقات دیگه ببینه اون آدمی که رفته توی اتاق دیگه کیه، ملاقاتش کنه. برای همین هر کسی نمیتونست وارد اتاقای قتل شه مگر اینکه خود هولمز به طرف این اجازه رو میداد. معمولا هم به کسایی این اجازه رو میداد که قرار بود قربانیاش باشن. حالا بریم سراغ زیرزمین. زیرزمین در واقع اصلی ترین جای قتلای هولمز بود. انگار براش حکم یک گیم پارک بیمارگونه رو داشت. اونجا پر بود از وسایلی مثل میزای تشریح، مخزنای اسید، کوره سوزوندن جسد و کلی جا برای آویزون کردن و به نمایش گذاشتن اجساد. در واقع یه سری جسدا رو آویزون میکرد تا بعداً تصمیم بگیره باهاشون چی کار کنه. اما رایج ترین کاری که با اجساد میکرد این بود که پوستشون رو بکنه، عضلات و چربی و اندام رو از استخوان‌ها جدا کنه و بعد اینکه اسکلت ها تمیز و سفید شدن اونا رو به مدرسه های پزشکی و دکترا و محققا با قیمت خیلی پایین‌تر بفروشه.
خب این قضیه خیلی عجیبه، خیلی مشکوکه. این مدارس و پزشک‌ها از یک آدم کاملا غریبه یه سری اسکلت رو می‌خریدن و اصلا به فکرشون نمی‌رسید که مثلا این یارو هولمزه چطوری این همه اسکلت داره، نکنه که داره این آدم‌ها رو می‌کشه و اسکلتشون رو به دست من میرسونه. اما خب شاید یکی از اصلی ترین دلایلی که این فکر به سرشون نمی اومد این بود که هولمز به قیمت پایین تری نسبت به جاهای دیگه اسکلت ها رو به این پزشک ها، به این بیمارستان ها میفروخت و اونا هم حالتی بودن که چششون روی این موضوع میبستن، میگفتن به ما چه، ما داریم با قیمت خوب این اسکلت ها رو میخریم تا در راه و اهداف پزشکی و اینجور چیزها ازشون استفاده کنیم. قربانیای هولمز معمولاً زنای جوانی بودن که یا توی هتلش کار میکردن یا هولمز اونا رو از خیابون به داخل هتل میکشوند. خب گفتیم دسته اول زنایی بودن که توی هتلش کار میکردن. حالا چطوری کار میداد به این زنا؟ معمولاً زنایی بودن که خیلی شرایط مالیشون بد بود، به کار نیاز داشتن، تجربه خیلی خاصی تو مسائل دیگه نداشتن و میومد بهشون مثلا یه حقوق بالایی پیشنهاد میداد در حالی که مهارتشون هم کمه و اونا هم از خدا خواسته توی این هتل کار میکردن. اما یه سری شرایط داشت، مثلا اینکه ازشون میخواست خودشون رو بیمه عمر کنن و هولمز رو به عنوان صاحب کارش ذینفع توی اون بیمه قرار بدن. پس اگر اتفاقی برای کارمنداش میافتاد پولش میرسید به خودش. خب متاسفانه ما هم میدونیم چه سرگذشتی برای این زنها اتفاق افتاده. بعد از چند وقت از دنیا میرفتن، بیمهشون میرسید به هولمز و هولمز یه تیر و دو نشون بودش، به خاطر اینکه هم میتونست یک بدن داشته باشه که تشریحش کنه، سرگرم بشه و این بدن رو ببره به بیمارستان ها و پزشک ها بفروشه و همین که از این قضیه میتونست از طریق بیمه هم پول در بیاره. اما در مورد زنایی که غریبه بودن و از خیابون اونا رو میکشون به داخل هتلش، ببینید تو سال 1893 یه نمایشگاه خیلی بزرگی توی شیکاگو بود به اسم نمایشگاه جهانی کلمبیا. این نمایشگاه خیلی معروف بود و آدم‌های زیادی رو از سراسر دنیا جذب می‌کرد و فرصت خوبی بود برای هولمز تا یک نفر رو که اهل اون منطقه نیست بدزده و بکشه. چون توی اون دوران یعنی قرن 19 مردم نمیتونستن از قبل هتل رزرو کنن، مسلما نه اینترنتی بود و نه سایت‌هایی مثل اسنپ ترافل. مردم میومدن شیکاگو و همون شب یه اتاق پیدا می‌کردن که بمونن. نه فامیلاشون نه خانواده‌شون هیچکی نمیدونستن که اینا کجان. تلفنی هم نداشتن که بهشون بگن ما کجاییم. این شرایط برای هولمز عالی بود. هیچ کس نمیدونست وقتی این آدمو گم میشدن باید کجا دنبالشون بگرده. گفتیم شماره‌ای هم نبود که زنگ بزنن دیگه. پس هولمز میرفت به این نمایشگاه و با شخصیت خیلی جذابش، با اون زبون چرب و نرمی که داشتش، زنها رو گول میزد. بهشون پیشنهاد میداد که من صاحب هتلم، یه شب بیاید تو هتل من بمونید و حتی خیلی وقتا از بعضیا همون شب همونجا خواستگاری میکرد. با این حرف میرفت جلو که من یک دل صد دل عاشق تو شدم و روابط هم واقعا اون زمان خیلی ساده تر بود دیگه. آدم ها راحت تر فریب میخوردن. زنها رو با حرفاش فریب میداد، تو نمایشگاه باهاشون لاس میزد، بهشون یه جا برای موندن تو هتلش پیشنهاد میداد و بعدش اونا دیگه هیچ وقت از هتل هولمز بیرون نمیرفتن، چون هولمز همونجا تو هتل میکشتشون. دقیقاً مشخص نیست چند نفر رو کشته، ولی یه سری از منابع میگن که اون بالای 200 نفر آدم رو به قتل رسونده. اما اولین قربانی تایید شده هولمز زنی به اسم جولیا اسمیت بود. حالا این جولیا کیه؟ جولیا به همراه یک آقایی به اسم ند کانر ازدواج کرده بود. توی همون جواهر فروشی کار میکرد که توی طبقه اول هتل هولمز هستش و هر از گاهی، در واقع نمیتونم بگم جولیا به همراه همسرش کار میکرد، همسرش کارمند اصلی بود. جولیا هر از گاهی میومد کمک میکرد، جولیا میومد هر از گاهی به همسرش سر میزد. توی همین کمک کردن ها و سر زدن ها هولمز نظرش به جولیا جلب میشه، با هم بیشتر آشنا میشن، شروع میکنن با هم لاس زدن، رابطه برقرار کردن و البته این رو هم بگم همسر جولیا از هیچ کدوم از این مسائل خبر نداره و این در حالیه که الان توی این بازه زمانی هولمز با چند نفر ازدواج کرده. بعد از این مدت هولمز به ند شوهر جولیا پیشنهاد داد که بیاد با زن و بچهش تو هتل کلن زندگی کنن تا مثلا ند به محل کارش نزدیک تر باشه، ولی هممون میدونیم دلیل اصلیش این بود که جولیا بیشتر دور و برش باشه.
نت قبول کرد، کل خانواده نقل مکان کردن به یکی از اتاقای هتل و بعد از چند وقت نت فهمید که جولیا داره بهش با هولمز خیانت میکنه. ازش جدا شد، هتل رو ترک کرد و جولیا با بچهش تو هتل مونده و رابطه‌ای که با هولمز تشکیل داده. سال 1891 جولیا ظاهراً از هولمز باردار شده بوده. گفتن که این بچه از هولمز بوده. به جولیا پیشنهاد داد که من آمادگی بچه داشتن رو ندارم، باید سخت جنین انجام بدی و خب خودش هم دکتر میدونسته، میگه که مثلا من دکترم و من خودم برات این عمل سخت جنین رو انجام میدم. ولی خب موضوع اینه که جولیا هیچ وقت از این عمل زنده بیرون نیومد. حالا اینکه واقعا این عمل انجام شده یا نه معلوم نیست و آیا این فقط داستانیه که خیلی‌ها تعریف میکنن. دقیقاً نمیدونیم که هولمز چجوری جولیا رو کشته، ولی به احتمال زیاد کار خودش بوده، چون چند روز بعد دختر 6 ساله جولیا هم به قتل رسید. الان 2 هفته از بیخبری مفقودی جولیا گذشته، جولیا و در واقع دختر کودکش، و هولمز اون اتاقی که متعلق به جولیا بود و خیلی راحت اجاره میده به یک آدم دیگه. این در حالیه که اتاق پر از لوازم جولیاه، لباسهاش توی کمد آویزون، لوازمش روی میزه. حتی موقعی که اون افراد اومده بودن تا اون اتاق رو ببینن که میخوان آیا اونجا اقامت کنن یا نه، یه عروسک روی زمین بود. این عروسک متعلق به بچه جولیا بود و هولمز همینطوری که داشت اتاق رو به مهمونهای جدید نشون میداد، با بی‌تفاوتی اون عروسک رو با پاش میزنه کنار زیر تخت. تقریباً زیر 6 ماه هولمز با یک خانم دیگه‌ای به اسم امیلی آشنا میشه و اونو به عنوان تایپیست توی هتلش استخدام میکنه. دوباره مثل همیشه به امیلی نزدیک میشه، با هم خیلی صمیمی میشن، گپ میزنن، رابطه عاشقانه بینشون صورت میگیره، رابطه جنسی برقرار میکنن و اصلا ارتباطشون جوری بودش که تمام کارکنهای هتل دیگه میدونستن و قایم نمیکرد از کارکنهای هتل. معلوم هم نیستش که آیا اون همسر قبلیش، هنوز هولمز از همسر قبلیش جدا نشده، از این رابطه خبر داشت یا نه، اما همه راجع به رابطه هولمز و امیلی خیلی راحت توی اون هتل صحبت میکردن. در رابطه با کارکنهای هتل هم بگم، هولمز یه سری کارکن داشت به جز اون کارکنهای خانومی که بهتون گفتم میآوردشون و حالتی بودش که بعد از یه مدت سرشون رو زیر آب میکرد و بیمه‌شون رو برمی‌داشت. تک و توک کارکن آقا هم داشت، اما خیلی لیمیتد حق داشتن داخل هتل رفت آمد کنن. به خیلی از اتاقها، به شاید میشه گفت بالای 90% از جاهای توی اون هتل دسترسی نداشتن، حقم نداشتن خیلی سوالها رو بپرسن. اما نزدیک کریسمس امیلی هم به همون ترتیب ناپدید شد. وقتی مردم شروع کردن از هولمز پرسیدن که امیلی کجاست؟ چی سر امیلی اومده؟ چرا ما یه مدت نمیبینیمش؟ هولمز گفت که امیلی برای ازدواج رفته اروپا. همین داستان رو برای یک زن سومی به اسم ادنا تکرار کرد. دقیقاً سیم استوری. من حالا براتون تکرار نمی کنم. ادنا هم اومده بود تو اون هتل، با هولمز آشنا میشه، با هم وارد رابطه میشن و بعد از یک مدتی ناپدید میشه. وقتی بقیه میپرسن ازش ادنا کجاست، همین حرفا رو میزنه. میگه مثلا برای ازدواج رفته یه جای دیگه، یه کشور دیگه. تو این دوره هولمز با یک آقایی به اسم بنجامین آشنا میشه که الان نقش خیلی مهمی توی داستان نداره، ولی بعداً بهش نیاز داریم. بنجامین بهترین دوست هولمز بود، تنها کسی که هولمز واقعاً بهش اعتماد داشت. البته اونم نه خیلی زیاد، یعنی بنجامین از قتلای هولمز اصلا خبر نداشت، ولی بیشتر از بقیه در مورد زندگی شخصی و روحیات هولمز با خبر بود. از نظر ظاهری بنجامین کاملا متفاوت از هولمز بود. قدش خیلی بلند بود و میشه گفت یه جوری دستیار هولمز حساب میشد. رابطهشون کاملا از سمت هولمز دستکاری شده بود و هولمز میتونست بنجامین رو مجبور کنه که هر کاری که دلش میخواد رو براش انجام بده. هولمز و بنجامین کلی کلاهبرداری بیمه‌ای با هم انجام دادن، ولی همونطوری که اشاره کردم بنجامین الان نقش مهمی توی ماجرا نداره، ولی اسمش رو یادتون باشه چون بعداً برمیگردیم سراغش. آخرین قربانی تایید شده هولمز یک بازیگر اهل بوستون بود به اسم مینی ویلیامز. مینی از یه خانواده خیلی ثروتمند اهل تگزاس بود و یه مقدار زیادی زمین تو تگزاس به ارث برده بود که احتمالاً دلیل اصلی علاقه هولمز بهش همین زمینا بوده. هولمز همیشه یه انگیزه مالی داشت، حتی برای قتلاش.
ولی خب نقشش برای به دست آوردن زمینای مینی به این سادگی ها هم نبود. در واقع میشه گفت مسیرش خیلی ساده نبود که طبق روال همیشه اسمشو به سند اضافه کنه و بعد مینیو بکشه و زمینا رو مال خودش کنه، چون خواهر مینی هم روی اون زمین ها حق داشت و هولمز برای اینکه بتونه کل زمین ها رو صاحب شه باید از شر هر دوتا خواهر خلاص میشد. مینی سر تا پا عاشق هولمز شده بود و نامه هایی به خواهرش، اسم خواهرش ننی بود، می نوشت که قرار بود با هولمز ازدواج کنه، خیلی بهش علاقه داشت. بعد از یه مدت هولمز که مرد خیلی جذاب و قانع کننده‌ای بود، جذاب ظاهری نه، جذاب بیانی منظورمه، ظاهرا موفق میشه مینی رو راضی کنه که سند زمینا رو به اسم یک مردی به اسم الکساندر بزنه، کسی که مینی هیچ وقت از نزدیک ندیده بود. ولی موضوع اینه که این الکساندر اصلا وجود خارجی نداشت. در واقع الکساندر یکی از اسمهای مستعار خود هولمز بود و با این ترفند زمینا رو مال خودش کرده بود. مشخص نیست چه حرفایی به مینی زده، چطوری تونسته متقاعدش کنه که بیاد زمین‌هایی که به نام خودش هست رو بزنه به نام یک مرد غریبه، اما به هر حال خب تونسته بود این کار رو انجام بده. اما چطوری خواهرش ننی رو میکشه وسط، میاره اونجا، با خواهرش یواشکی تماس میگیره، بهش میگه من میخوام مینی رو سورپرایز کنم و خب تو پاشو بیا پیش ما، بیا تو این شهر، توی شهر دیگه بود دیگه، ولی یه جوری بیا که مینی نفهمه، چون میگم سورپرایزه. ننی میاد، به محض اینکه از قطار پیاده میشه هولمز میره استقبالش، میارتش تو هتل خودش، بهش میگه برو توی فلان طبقه فلان اتاق و خواهرت منتظرته. با خوشحالی میره توی اون اتاق، ولی وقتی وارد اتاق میشه در اتاق پشت سرش بسته میشه. این اتاق کدوم اتاقه؟ یکی از همون اتاقا با درهای فلزی بزرگ که بهتون گفتم از پشت حرارت می اومد، شعله های آتیش روشن می شد و در واقع همون فر آدم پزی بود. حالا دقیق معلوم نیست که چه جوری خواهرش رو به قتل می رسونه، اما چیزی که بعدها مشخص میشه این بود که اتاق پر اسید بود کفش. درسته که علت دقیق مرگ ننی همونطوری که بهتون اشاره کردم هرگز مشخص نشد، اما بدنش رو توی همون اتاق پیدا کردن. چند وقت بعد پلیس وارد اونجا شد، اون اتاق رو بررسی کرد و رد پای ننی رو روی یکی از درا پیدا کرد که یک صحنه خیلی وحشتناکی به وجود آورده بود، چون پوست یه تیکه از پاش هم به در چسبیده بود. میدونید یه حالتی که انگار شدیداً تلاش داشته تا از اتاق فرار کنه، انگاری که کف اون اتاق یه چیزی بوده، تلاش داشته پاهاشو بچسبونه به در و بتونه خودش رو نجات بده، اما موفق نشده بوده و اون در هم داغ بوده. وقتی پاشو چسبونده به در، پوست پاش کنده شده و به در چسبیده. این در حالیه که وقتی ننی داشت جون میداد فقط چند تا اتاق اونورتر خواهرش مینی زندانی شده بود و هولمز اون رو هم کشته بود. بازم معلوم نیست چه جوری مینی رو به قتل رسونده، اما یه سری از منابع گفته بودن که هولمز مینی رو مسموم کرده بود، ولی هر چی که بود به هر حال تونسته بود این زمین‌ها رو کاملاً به دست بیاره. تو همین زمان شرکت‌های بیمه‌ای که هولمز باشون کار میکرد کم کم مشکوک شدن. میدیدن که هولمز کلی بیمه عمر برای کارمنداش گرفته و بعد همشون بعد از این بیمه‌های عمر ناپدید میشن و یا میمیرن. معلوم بود که یه جای کار داره میلنگه، ولی خب هولمز هم احمق نبود دیگه، فهمید که اینا بو بردن قضیه رو. برای همین از اون شهر فرار کرد و برای مدتی سفر کرد تا از دست شرکت‌های بیمه و پلیس در امان باشه. رفت تگزاس، اونجا با یه زن جدیدی که پیدا کرده بود آشنا شد، ساکن شد، در واقع داشت باهاش توی یک خونه زندگی میکرد و تمام مدت توی تگزاس فکرش تو این بودش که من چطوری دوباره این قتل هامو ادامه بدم. مردر کسل اولشو که با دقت طراحی کرده بود و به جونش بس بود، به قول خودش با عشق ساخته بودش، مجبور شد رها کنه و فرار کنه بره. حالا الان تو فکر این بود که یک قلعه قتل جدید بسازه، یک هتل، یک فضای خیلی بهتر و جدیدتر، بزرگتر، پیچیده‌تر و حتی میشه گفت وحشتناکتر. اما هنوز ذره‌ای به این نقشش نزدیک نشده بود، یعنی اصلا نقشه رو کامل نکشیده بود، فقط همجور آیدیاش تو ذهنش بود که دستگیر میشه. ولی چرا دستگیر میشه؟ نه به خاطر قتل دستگیر میشه، نه به خاطر کلاهبرداری و نه به خاطر آدمربایی. اون فقط به خاطر دزدیدن چند تا اسب دستگیر شده بود.
یه مدت میندازنش زندان، چون حالا دزدیدن اسب که اونقدر جرم زیادی نیست و اونقدر هم حکم خیلی بالایی نمیگیره. توی اون مدتی که تو زندان بود با یه خلافکار دیگه به اسم ماریون آشنا میشه. این ماریون یه مجرم معروف بود و 25 سال حبس داشت. هولمز و ماریون خیلی زود با هم رفیق شدن، چون که یک علاقه مشترکی داشتن هر دوشون، جرم و کلاهبرداری. تو همین صمیمیت‌ها یه روز هولمز به ماریون میگه که بزرگترین نقشه بیمه عمرشو داره میکشه، ولی یه خورده نگران بود که چطوری اجراش کنه. نقشش این بود که مرگ خودشو جعل کنه و از بیمه عمر خودش $10,000 بگیره. $10,000 اون موقع مبلغ خیلی زیادی بود و نمیدونم هم چرا انقدر گیر داده بود به بیمه، ولم نمیکرد. اما برای این کار نیاز به یه وکیل فاسد و حرفه‌ای داشت، کسی که بدون هولمز هنوز زنده است و کمکش کنه. برای همین هولمز به ماریون گفت که اگه بتونی یه وکیل خوب برام پیدا کنی، $500 از اون $10,000 رو من به اون وکیل میدم. خب طبیعتا قرار بود یه پولی هم به ماریون بده دیگه، و به محض اینکه هولمز از زندان آزاد شد، ماریون یه وکیلی رو معرفی کرد به هولمز، یک وکیلی که بتونه این نقشه رو انجام بده. هولمز میره باهاش ملاقات میکنه و قرار میشه که نقشه شروع شه. اما مشکل شرکت‌های بیمه بودن. شرکت‌های بیمه خیلی مشکوک بودن، خیلی سختگیرتر شده بودن، همه چیز رو سفت و سخت‌تر می‌بردن جلو و به این راحتی همه چیز رو باور نمی‌کردن. کار واقعا خیلی سخت‌تر و پیچیده‌تر از چیزی بود که هولمز فکرشو می‌کرد. هولمز براش برنامه‌ریزی کرده بود و اینجا بودش که میره سراغ دوست قدیمی و وفادارش بنجامین تا از اون کمک بگیره و همونطوری که بهتون عقب‌تر گفتم، الان دوباره بنجامین برگشته به خط زمانی داستان ما. گفتیم بنجامین همه جوره مطیع هولمز بود، مثل یه پاپی هرچی هولمز میگفت و انجام میداد. هولمز موفق شد بنجامین رو راضی کنه که مرگ خودش رو جعل کنه، یعنی مرگ بنجامین رو جعل کنن به جای مرگ هولمز، بتونن از بیمه پول بگیرن و بنجامین همین موضوع رو قبول کرد. اما یک شرطی داشت. گفت به شرط اینکه خانواده‌ام بخش بزرگی از اون $10,000 رو بگیرن، چون من 5 تا بچه دارم و به هر حال باید به اونا هم فکر کنم. نقشه این بود که بنجامین بره مخفی شه و هولمز یک جسدی پیدا کنه که اندازه‌هاش مثل بنجامین باشه. این زمانا هنوز اثر انگشت و دی ان ای و اینا نبودش و نمیتونستن چنین چیزهایی رو تست کنن. فقط با اندازه‌گیری طول و عرض بدن تشخیص میدادن که جسد مال کیه. نقشه این بود که جسد رو بسوزونن و بگن بنجامین توی یه حادثه خیلی بد مرده. خانواده بنجامین هم قرار بود برن و جسد رو به عنوان پدر و شوهرشون شناسایی کنن. بنجامین قرار بود خودشو به عنوان یه مخترع جا بزنه و بگه که توی آزمایشگاه در حالی که داشتم کار میکردم توی یک انفجار آزمایشگاهی کشته شدم، چون انفجار باعث میشد جسدش به قدری بدجور بسوزه که قابل شناسایی کامل نباشه. همه برای این نقشه آماده بودن. بنجامین باید مخفی میشد، خانواده‌اش میرفتن و جسد رو شناسایی میکردن و هولمز باید جسدی که اندازه های بنجامین رو داشت پیدا میکرد. اما بعد از چند روز هولمز پشیمون شد، زد زیر همه چی. خیلی نگران شده بود از اینکه نکنه این نقشه درست از آب در نیاد و خانواده‌ام به درد سر بیفتن. به هولمز گفت که من پشیمون شدم، من نمیخوام دیگه این نقشه رو ادامه بدیم و میخوام همینجا استاپ کنم و از این ماجرا بیام بیرون. اما خب ما هولمز رو میشناسیم، آدمی نیست که به این راحتی همچین چیزی رو قبول کنه، چون شدیداً به اون پول نیاز داشت برای ساخت اون مردر کسلش و همینطور این که اصلا خیلی پولکی بود، خیلی بزرگوار عاشق پول بود. الان یه نقشه به این عالی ریخته، دیوانه است مگه بکشه عقب. برای همین به بنجامین گفت نگران نباش، ناراحت نباش، فردا بیا پیش من، با هم راجع به نقشه صحبت میکنیم، همه چیز رو دوباره مرور میکنیم. به هر دلیلی فردا دوست نداشتی، هنوز یعنی سر حرفت بودی که نمیخوای توی این نقشه باشی، هیچ مشکلی نداره، ما فردا همه چیز رو فراموش میکنیم. فردای اون روز بنجامین برگشت تا با هولمز حرف بزنه. وسط مکالمه هولمز فهمید که واقعا نمیتونه بنجامین رو راضی کنه. بنجامین حرفش یکیه، بنجامین ترسیده. ولی بنجامین برای نقشه لازم بود دیگه. پس هولمز شروع میکنه به مست کردنش. وقتی بنجامین حسابی مست شد، هولمز با یه ماده بیهوشش کرد، بعد زنده سوزوندش. چون میدونید چه کسی بهتر از خود بنجامین میتونست اندازش با خودش یکی باشه.
خانواده بنجامین بدون اینکه بدونن جسدی که شناسایی میکنن همون شوهر و پدرشون هست، رفتن جسد رو شناسایی کردن. در واقع بنجامین هنوز فرصت نکرده بود به خانواده‌اش بگه که نقشه کنسل شده و خانواده‌اش فکر میکردن نقشه هنوز سر جاشه، نقشه کاملا موفقیت آمیز پیش میره و $10,000 هولمز از بیمه میگیره. اما اینجا بود که هولمز تصمیم گرفت همه رو دور بزنه. قرار بود بیشتر اون پول رو بده به خانواده بنجامین، یه مقدار پول بده به اون دوست خلافکارش، یه مقدار هم پول بده به وکیل و حالا دیگه مابقیش هرچی موند برای خودش برداره. ولی هولمز طبق معمول نمیخواست به قولش عمل کنه. تصمیم گرفت که حتی یک قرون از این پول رو هم به خانواده بنجامین نده و برای همین باید از شر اونا هم خلاص میشد. در تمام این مدت هولمز به خانواده بنجامین گفته بود که باید به لندن برن، اما نه به صورت مستقیم، چون اینطوری مشکوک میشد و ممکن بود پیداشون کنن. نقشش این بود که خانواده رو به گروه‌های مختلف تقسیم کنه و بگه که هر گروه به چند تا ایالت مختلف آمریکا سفر کنن تا ردشون گم شه و بعد همدیگر رو توی لندن ملاقات کنن. هولمز به زن بنجامین پیشنهاد داد که خودش 3 تا از بچه‌ها رو میبره و زنش هم با بچه بزرگتر و کوچیکتر بیاد تا راهشون به هم دیگه یکیشه. اینجا داستان یک مقدار پیچیده میشه. تمام این مدت هولمز با زنی به اسم جورجیانا ازدواج کرده بود و این زن هیچ اطلاعی از این ماجراها نداشت. نه از نقشه بیمه خبر داشت، نه از بنجامین و خانواده‌اش. حتی نمیدونست که هولمز 3 تا از بچه‌های بنجامین رو همراه خودش داره. هولمز این بچه‌ها رو هر شب یا هر چند شب در میون به یه خونه جدیدی می برد و اونا رو تنها میذاشت. بعد میرفت سراغ زن بنجامین و 2 تا بچه دیگه شو می برد به یه خونه دیگه و این در حالیه که هر شب هم برمیگشت پیش جورجیانا، زنی که داره باهاش زندگی میکنه. اینکه هولمز چطوری وقت داشت همزمان این 2 تا گروه رو با هم هماهنگ کنه، مدیریت کنه و بعد از تمام این کارها باز شب خیلی راحت و عادی برگرده پیش همسر خودش، همسری که اصلاً هم از این ماجراها خبر نداره و هیچ مشکوک هم نشده، واقعاً فریکه، واقعاً عجیبه. اما چیزی که ما اینجا میدونیم اینه که هولمز هیچ علاقه‌ای به اون بچه‌ها نداشت. یعنی ذره احساسات درون این آدم وجود نداشت که من به این کودک‌ها آسیبی نرسونم، چون کودکن. البته ما عقب‌تر هم دیدیم که بچه به قتل رسونده بود. برای همین تصمیم میگیره این بچه‌ها رو هم به قتل برسونه. اسم این 3 تا بچه آلیس، نلی و هاوارد بود. هاوارد اولین کسی بود که کشته شد. هولمز برای این پسر یه سری داروهای نسخه‌ای گرفت، اونو مسمومش کرد، بعد بدنش رو تیکه تیکه کرد و سوزوندش. این مرگ خیلی شبیه مرگ پدرش بود و وقتی من داشتم مرور میکردم خیلی ناراحت شدم. پدرش هم به دست هولمز کشته شد دیگه، بنجامین. دلیلی که کاملا اثبات میکنه هولمز هاوارد رو کشته اینه که بعداً دندونها و قسمتی از جمجمش توی اجاق یه خونه‌ای که هولمز اجاره کرده بود پیدا شد. اما درباره 2 تا دختر دیگه، آلیس و نلی، مشخص نیست که هولمز بهشون چی گفته بود که مثلا برادرشون کجاست. اما تصمیم میگیرن برن به کانادا. هولمز 2 تا دختر رو مجبور میکنه که توی جعبه چوبی کوچیک بمونن به امید اینکه برن و در کانادا برادرشون رو ملاقات کنن. بعد یه سوراخ توی جعبه درست کرده بود، یه لوله ازش رد میکنه و اونا رو با گاز خفه کرد. بعدش اونا رو لخت کرده بود و توی زیرزمین خونه‌ای که توی کانادا داشت دفنشون کرده بود. خیلی ها معتقد بودن که قتل‌های هولمز سوای موضوع مالی و لذت بردن از قتل جنبه جنسی هم داشته و هولمز حتی پدوفایل هم بوده. ببینید جسدهای قبلی توی اون قصر قبلی، هتل قبلی هولمز خب هرگز پیدا نشدن که آدم بتونه بفهمه آیا جنبه جنسی داشتن یا نه. اما وقتی که جسد این 2 تا دختر توی این جعبه چوبی پیدا شد کاملا لخت بودن و خب تو چرا باید کامل لخت 2 تا دختر رو توی جعبه نگه داری؟ قضیه خیلی دارک میشه دیگه. به علاوه این که ما دیدیم اکثر قاتل‌های زنجیره‌ای همیشه چند تا دلیل دارن برای قتل‌هایی که انجام میدن. یکی از اصلی ترین دلایلشون اون شنبول لای پاشونه. یعنی اگر اونو نداشتن نمیدونم شاید تا الان قاتل‌های سریالی در دنیا انگشت شمار بودن. پس چی باعث میشه که هولمزی که انقدر باهوشه، انقدر خشنه و انقدر قتل‌های واقعا وحشتناکی داره انجام میده حالا نیاز جنسی نداشته باشه؟ یعنی قتل‌هاشو به خاطر انگیزه جنسی انجام نداده باشه؟
از اون طرف هولمز همچنان در حال اجرا کردن نقشش بود و با همسر خودش، زن بنجامین و 2 بچه دیگه‌اش زندگی می‌کردن. زن بنجامین خبر نداشت که 3 از بچه‌هاش به قتل رسیده بودن. میدونید میپیچوندش. تو همین موقع هولمز گفتم بهتون هیچی از اون $10,000 رو هم به هیچکی نداده بود، نه به وکیل پول داده بود، نه به ماریون که تو زندان کمکش کرده بود. برای همین ماریون میدونست که هولمز اوکی ذاتش خرابه، قرار نیست هیچ پولی نصیبش شه و شروع میکنه تحقیق کردن در رابطه با هولمز. باز اینجا مشخص نیست چجوری و از چه طریقی اطلاعات به دست میاره، اما بعد از این تحقیقات، بعد از اینکه به هولمز مشکوک میشه، میفهمه که هولمز اصلا کار رو انجام داده، نقشه رو عملی کرده، بنجامین رو کشته و قتل مرتکب شده. تمام این مدارک رو حسابی جمع میکنه و میده به پلیس. هولمز رو میفروشه. پلیس سعی کرد هولمز رو پیدا کنه، اما روزی که پلیس میاد خونه هولمز خونه نبود. هولمز همیشه یک قدم از پلیس جلوتر بود و خب گفتیم آدم زرنگی بود. ولی به هر حال تونستن با همسر بنجامین صحبت کنن، بهش اطلاع دادن که شوهر تو توی یک نقش و عملیات قتلش ظاهرسازی نشده و حالا مثلا بیرون یه جایی منتظرت باشه تو لندن و اینا، شوهر تو واقعا به قتل رسیده. و شنیدن این حرف برای همسر بنجامین خیلی ناراحت کننده بود، خیلی تلخ بود. اون تمام مدت فکر میکرد که همه اینا نقشه است، فکر میکرد اون جسدی که رفته شناسایی کرده جسد الکیه و شوهرش یک جایی در این دنیا منتظرش و به زودی تا چند هفته آینده میبینتش، یک پول زیادی گیرشون میاد و زندگیشون خیلی رو به راه میشه. الان پلیس داشت بهش میگفت شوهرت به قتل رسیده، اما از اون بدتر همسرش وحشت کرده بود به خاطر اینکه گفت 3 از بچه‌های من پیش هولمزن و من فکر میکردم این آدم دوست ما، دوست خانوادگی ما. بنجامین خیلی بهش اعتماد داشت و الان داشت حدس میزد که احتمالاً هولمز با بچه‌های من هم کارهای وحشتناکی کرده. از پلیس ها میخواد که خواهشاً بچه هامو پیدا کنید. پلیس ها شروع میکنن به تحقیق کردن و بالاخره یک عملیات خیلی طولانی و واقعاً میشه گفت سخت میتونن که هم هولمز رو دستگیر کنن، هم جسد 2 دخترها رو پیدا کنن و هم بقایای هاوارد رو. هولمز رو میبرن برای بازجویی کردن و همه چیز راجع به کلاهبرداری های بیمه و اینا اعتراف میکنه. میدونست که قرار مدت طولانی زندان بیافته، اما هیچ کدوم از قتلا رو گردن نگرفت، چه قتل بنجامین چه قتل بچه هاش رو. ولی پلیس مدارک کافی داشت که نشون بده هولمز بچه ها رو کشته، چون بقایاشون رو توی خونه های خودش پیدا کرده بودن. بعد از این پلیس شروع کرد به گشتن بقیه ملک های هولمز و اونجا بود که متوجه شدن این آدم مثلا یک هتل مرگ، یک قلعه مرگ توی شیکاگو هم داره و اونجا رو هم مورد بررسی قرار میدن. با تعداد زیادی از آدم‌هایی که توی اون قلعه یا هتل کشته شده بود، قطعاً مدارک زیادی هم هنوز توی هتل مونده بود که نمیتونست ثابت کنه قربانی ها دقیق کیا هستن، اما میتونست این رو به پلیس ها نشون بده که بله توی این هتل، توی این قصر، توی این قلعه قتل های واقعا وحشتناکی اتفاق افتاده. مثلا یه مقدارشو براتون تعریف میکنم. مقداری از موها و جواهرات مینی، کفش های مینی و استخون های یک دختر 6 ساله به نام پرل رو پیدا کردن. بقایای دختر جولیا اسمیت که اولین قربانی تایید شده بود رو پیدا کردن. لوازم زنونه عجیب غریبی که اصلا متعلق به هیچ کدوم از کارکنهای هتل نبود و این میزان از لوازمی که نمیشه گفت مثلا یه نفر حالا یه کفشتی که کفش گوشواره اینا نبود، مثلا طرف انگار کل چمدونهاش رو جا گذاشته بود. نمیشه دیگه یه همچین تعدادی کسی همه چیزش رو یادش بره. همینطور رو در و دیوار اتاقایی که قربانی‌ها زندانی شده بودن خراش‌ها و رد ناخون‌های خیلی زیادی دیده می‌شد که نشون میداد قربانی‌ها خیلی تلاش کرده بودن که فرار کنن اما موفق نشده بودن. تو زیرزمین اون هتل که بهتون گفتم بخش اصلی هتل بود، صحنه‌های کریپی تری پیدا کردن. پر بود از وان‌های اسید، کوره‌هایی پر از استخوان انسان، میزایی برای تشریح و ابزارهایی برای آویزون کردن اجساد. چندین و چند دست لباس خونی زنونه پیدا کردن. خیلی جاها روی این میزا پر از خون یا لکه‌های خون بود و نمیشه گفت یک نفر اینجا داشته مثلا حیوانات رو سلاخی می‌کرده. واقعا نمیشه این فکر رو کرد.
توی بازجویی‌ها هولمز خیلی پلیس رو اذیت می‌کرد. مثلا یه روز میگفت من 27 تا قتل مرتکب شدم. روز بعدش میگفت نه من هیچ قتلی مرتکب نشدم. روز بعدی دوباره میگفتش که من 2 تا قتل انجام دادم. روز بعدش میگفت نه من فقط این بچه‌ها رو به قتل رسوندم. پلیس رو واقعا گیج کرده بود و پلیس نمیدونست کدوم از حرفاشو باید باور کنه. اما خب اون عدد 27 به نظر منطقی میرسید با چیزی که توی هتل دیده بودن دیگه. به نظر واقعی تر از عدد 2 و 3 و اینا میرسیدش. اسامی که هولمز به پلیس میداد، مثلا بعضی اسما رو میگو خب اوکی باشه من 27 نفر رو کشتم، این 27 نفر اینان. و وقتی پلیس رفت اینا رو بررسی کرد دید ای بابا این 27 نفر که اصلا زنده‌ان. میدونید در واقع به قتل هایی که نکرده بود اعتراف میکرد، اسامی فیک میداد به پلیس، و به قتل هایی که واقعا مرتکب شده بود اعتراف نمیکرد. پلیس باورش این بود که این کارش عمدیه. از اونجایی که هولمز همیشه دنبال پول بود، یه روزنامه محلی بهش پیشنهاد داده بود که ما بهت پول میدیم تو 27 تا اسم بگو تا ما بتونیم یک داستان جذاب در رابطه با اولین قاتل سریالی آمریکا بنویسیم. هولمز هم این معامله رو قبول کرده بود و خب براش سود مالی هم داشت دیگه. نمیدونستن دقیقاً هولمز چند نفر رو کشته، ولی 9 تا قتل رو تونسته بودن کاملاً بهش ربط بدن. اما همونطوری که بهتون گفتم خیلی ها باورشون اینه که بالای 200 نفر رو این آدم به قتل رسونده و امکان درست بودن این عدد بالای 200 خیلی زیاده، چون یک ساختمون کاملا مجهز به ابزار قتل، به کشتن آدم ها ساخته شده بود. ببینید ماهیت این هتل فقط برای این بود که مردم رو بکشه. در نهایت هولمز به جرم قتل بنجامین محکوم شد و همین کافی بود تا بدترین مجازات ممکن براش صادر بشه، این که همون اعدام بود. هولمز توی 7 می سال 1896 توی زندان فیلادلفیا اعدام شد. قبل اعدام خیلی آروم بود، نه ناراحت بود، نه ترسیده بود، نه هیچ احساس خاصی از خودش نشون میداد که خب کاملا طبیعیه. یک شخص سایکوپت چیزی حسی به اسم ترس و ناراحتی داخل خودش نداره. یه درخواست خیلی عجیبی داشت قبل از اعدامش، خیلی برای من جالب بود، بهتون میگم. درخواستش این بودش که بعد از مرگش قبرش رو 10 فوت زیر زمین بذارن و تابوتش رو با سیمان بپوشونن، چون میترسید مردم بدنش رو از قبر در بیارن و تیکه تیکش کنن. حالا این که اصلا از اعدام نترسیده بوده، اما از این میترسیده که جسدش رو بردارن و تیکه تیکه کنن یه ور. چیه این موضوع جالبه؟ از چیزی میترسید که خودش با قربانی‌هاش انجام میداد. خودش تمام قربانی‌هاش رو تیکه تیکه کرده بود و حالا میترسید مردم جسدش رو از قبر در بیارن و تیکه تیکش کنن. یه چیز دیگه جالب در رابطه با لحظات آخر زندگیش این بود که وقتی هولمز رو دار زدن گردنش نشکست، بلافاصله شکسته نشد و به مدت 15 دقیقه داشت خفه میشد و زجر میکشید. تقریبا یه جمعیت خیلی بزرگ داشتن این صحنه رو تماشا میکردن و طبق گفته شاهدا اون دقیقاً 15 دقیقه بدنش داشت میلرزید و تکون میخورد. دیدن این صحنه واقعا ترسناک بود، ولی بعد از 20 دقیقه بالاخره اعلام کردن که مرده. در رابطه با ماریون هم بهتون بگم، بعد از اینکه هولمز رو به پلیس لو داد، یک جرمی انجام داده بود، افتاده بود دوباره زندان، اما به خاطر این همکاری که کرده بود 25 سال از زندان آزاد شد. ولی انگار اصلا این آدم تجربه به دست نمی آورد، انگار هیچی براش درس عبرت نمیشد و مجدد بعد از آزادیش برگشت به همون زندگی خلافکارانش. توی سال 1909 توی یک درگیری مسلحانه توسط پلیس کشته شد. و در مورد قلعه قتل باید بهتون بگم که توی سال 1895، یعنی یه سال قبل از اینکه هولمز اعدام شه، هنوز زنده بود، تو زندان بود، منتظر بودش که روز اعدامش برسه، این قلعه رو منفجر میکنن. شاهدا دیده بودن که 2 نفر بین ساعت 8 تا 9 شب از در پشتی وارد ساختمون شده بودن، حدود 1 ساعت و نیم اونجا بودن و بعدش فرار کردن. یکم بعد از فرارشون یک انفجار خیلی بزرگ داخل قلعه اتفاق افتاد و ساختمون آتیش گرفت. هیچ وقت این 2 تا آدمی که این بمبگذاری رو
رو انجام دادن شناسایی نشدن، اما پلیس بیرون ساختمون چند تا کپسول خالی گاز پیدا کرده بود. جالب اینجاست که با وجود این آتش سوزی خود ساختمون سالم مونده بود. همه چیزای داخلش مثل وسایل، مبلمان اینا سوخته بودن، ولی سازه اصلی ساختمون سالم موند و حتی 40 سال دیگه هم از این ساختمون استفاده می‌کردن. توی سال 1914 یکی از سرایدارهایی که توی اون زمان قتلا تو قلعه کار میکرد خودکشی کرد و یه یادداشتی گذاشت که توش فقط نوشته بود نمیتونم بخوابم. خانواده این سرایدار گفتن که چند سالی بود به شدت دچار توهم شده بود. حالا اینکه این ماجرا ربطی به قلعه قتل داره یا نه واقعا معلوم نیست، ولی خب به هر حال خیلی غم انگیزه. خیلی‌ها فکر میکنن احتمالاً این سرایدار خودش رو شریک اون قتلا میدونسته و عذاب وجدان داشته، به اصطلاح تروماتایز شده، چون همون جایی کار میکرده که آدم‌های زیادی کشته شدن، به قتل رسیدن و این آدم اصلا روحش هم خبر نداشته و ممکنه یه جورایی خودش رو مسئول قتل‌ها بدونه. بعد از مرگ هولمز تئوری‌ها و شایعه‌های زیادی عنوان شد. ببینید خب همونطوری که ما امروزه داریم این قتل‌ها رو میشنویم و برگامون ریخته، برای مردم اون زمان هم خیلی عجیب بود. واسه همین شایعه و حرف و اینا خیلی پیش اومد. تئوری و شایعه‌ها زیاده همونطوری که گفتم، اما من همه رو نمیخوام بهتون بگم. میخوام یکی از جالب‌تریناشو فقط براتون تعریف کنم. این نظریه این بودش که هولمز از اعدامش تونسته فرار کنه. نمیدونم واقعا این نظریه از کجا اومده، اولین بار به ذهن چه کسی رسیده، چی شده که آدم‌ها این باور رو اون زمان داشتن، ولی خب فکرشون این بودش که هولمز به احتمال خیلی زیاد تونسته افرادی که مسئول دار زدنش بودن رو متقاعد کنه و یکی دیگر رو به جای خودش بذاره تا اعدام بشه. یک کسی که مثلا خب از نظر ظاهری شبیه به خودش بوده، خودش فرار کرده و الان یه جا قایم شده. این تئوری انقدر قوی بود که حتی سالهای سال بعد از اینکه نوه و نتیجه و ندیده و اینجور کساش دیگه اومده بودن وسط، هنوز هم این حرف ها مطرح می شد و دیگه یه جایی به بعد نوه هاش درخواست دادن که جسد هولمز رو از قبر بکشید بیرون، آزمایش دی ان ای روش انجام بدید. اون موقع دیگه آزمایش دی ان ای اومده بود تا ما مطمئن بشیم که واقعا این جسد متعلق به هولمز بوده یا نه. این کار رو تو سال 2017 انجام میدن، بدنش رو از زیر خاک بیرون میارن. اگر یادتون باشه توی آخرین درخواستش قبل از اعدامش اینو گفته بودش که تابوتم و دور تا دورش رو سیمان کنید و به خاطر همین سیمان و همینطور این که قبرش هم خیلی عمیق بود، بدنش به شکل عادی تجزیه نشده بود حتی بعد از گذر این همه سال. ببینید حتی لباسهاش هم تقریبا سالم مونده بودن. اما عجیب ترین چیز این بود که سیبیلاش کاملا سالم مونده بود، یعنی این روزی که مرده بود سیبیلش دقیقاً همونقدر سالم بود. درباره شناسایی هم بهتون بگم، جسد رو با سوابق دندون پزشکی چک کردن، تایید شد که جسد مال هولمز بوده و بعد دوباره دفنش کردن. پرونده بسیار عجیب اچ هولمز قاتل به اتمام رسید. قاتل سریالی که خیلی ها باور دارن اولین قاتل سریالی آمریکا بوده، اما خب ما راجع به خیلی از قاتل‌های دیگه هم این ادعا رو شنیدیم و نمیدونیم چقدر این حرف درسته. قاتلی که از ابتدا قتل‌هاش رو روی حیوونا شروع کرد، بسیار باهوش بود، اما در تمام طول زندگیش از هوشش فقط و فقط برای کلاهبرداری و قتل استفاده کرد و واقعا هیچ کس نمیتونه دقیق بگه که چند نفر به دست این آدم شکنجه شدن و مردن، اما میشه گفت تا به امروز توی این چنل خشن‌ترین قاتل سریالی هست که ما با هم بررسیش کردیم. ممنون که با من همراه بودید. اگر فراموش کردید چنل رو سابسکرایب کنید و محتوای جنایی رو دوست دارید، سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. از ته دل میگم دونه دونه شماها وقتی به این چنل اضافه میشید من انرژی و قوت بیشتری میگیرم. مرسی از تمام حمایتاتون. خیلی دوست دارم بیام و کامنت ها رو بخونم چون پرونده جنجالی بود و خیلی برام خوندن نظراتون واقعا جالبه. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.